خدایا خود را بشناسم. کتاب خاطرات از ادبیات شناس و نویسنده شهیر تاجیک زنده یاد رسول هادی زاده. تهیه و صدا رامین هادی زاده. اسپیرانتورا. در آخر سپتامبر به قول معروف بار و بود را بسته به استالین آباد آمدم. از بنای نوی اکادمی در کوچه عینی در یک کوارتیر خانه ای را برای اقامت موقتی تخصیص کردند. در خانه دوم اسپیرانت سال دوم تحصیل رجب امانوف اقامت داشت. در خانه سوم کدام یک کارمند علمی ساحه گیولوژی میزیست. در پهلوی عمارت بنای خوشنمود واقعی بود. تا به بنای نوی کوچه لنین کوچیدن راهبریت فیلیال در همین بنا بوده است. در سالهای نو آمدنم در این بنا شعبه های کیمیا و گیولوژی کار میکردند. کتابخانه علمی نیز در همین جا بود. در شعبه اسپیرانتورا گفتند که پیش از امتحانات دیرکتور انستیتوت زبان، ادبیات، تاریخ و اتنوگرافی عبدالغنی میرزایف با اسپیرانت ها صحبت خواهد کرد. شنیدم که میرزایف دانشمند خوب و سختگیر و سیرطلب است به جوانان. از عالمان مورد احترام غفوروف است. او را به وظیفه دیرکتوری انستیتوت شخصا خود غفوروف توصیه کرده است. انستیتوت نامبرده در بنای فیلیال در طرف چپ واقع بود. میرزایف مرا در خانه خرد کابینت دیرکتوری قبول کرد. با چشمان خرد تیزش مرا از نظر گذرانید و به نشستن فرمود. از چگونگی تحصیل فاکولته شرق از معلمان و استادان مختصر پرسید و بعد از روی میزش کتاب چاپی لیتوگرافی را گرفته پیش من ماند و صحیفه اول آن را گشاد. دیدم گلستان سعدی است. کتاب را ورق زد و در صحیفه ایستاد و فرمود که خوانم و معنی حکایت را گویم. خواندن و نقل کردن حکایت های سعدی برای من دشوار نبود. میرزایف تخمینا 10 دقیقه گوش کرد و گفت: شد امتحان تخصص را که سپاریدید به کلباکوف گویید که حجت ها را برای امضا تیار کند. بله، من از امتحان گذشتم. نه تنها از امتحان تخصص بلکه از امتحان شخصی نامدار و دانشمند تاجیکستان، شخصی سختگیر و به قول معروف هیبتناک استالین آباد به آسانی و بی بیم و هراس گذشتم. از 1 نوامبر سال 1950 اسپیرانت کامل حقوق فیلیال تاجیکستانی اکادمی فنهای SSSR محسوب می شوم. تا سر شدن تحصیل اسپیرانتورا شهر را سیر و گشت کرده با دوستان و رفیقان نو و کهنه صحبت‌ها آراستن ممکن است. در تیاری و سپاریدن امتحان‌ها روزها زود گذشت. امتحان‌ها تمام شده بود که دوره دلگیر کننده و بی‌دماغانه پدید آمد. استالین آباد بعد از شهری بزرگ و پرجوش و پرجنبش تاشکند شهرچه خاموش و ساکت و خرد و کم اهالی به نظر می رسید. شهر در کوچه حاضره عینی بعد از مکتب موسیقی و بیمارستان انفکسیونی، مردم آن را زرسک می گفتند، به آخر می رسید و میدانهای کشت پخته و غله کالخازها سر می شد. در غرب حدود شهر در آخری کوچه کویبشف، حالا کوچه اکادمیک ها رجبوف ها و در نزد بازار پوتوفسکی بود. در شمال انستیتوت طبی آخر شهر بود. واسطه یگانه حمل و نقل مردم 2-3 اتوبوس خرد بود که دیر بین وگزل و شهرک مکتبی شکلنگرداک حرکت می کرد. تمام شهر را در یک روز پای پیاده طی زده برآمدن ممکن بود. یگانه جای سیر و گشت باغ شهر بود که مساحت آن از خردترین باغ‌های تاشکند کمتر بود. آشخانه و رستوران و قهوه‌خانه ها نیز خیلی ناآباد و درجه خدمتگزاری با شهرهای کلان مدنی همسری کرده نمی توانست.
در آشخانه‌هایی از فنیر و تخته ساخته شده اطراف میدان وکزل و نزد تئاتر تابستانه، جایهای حاضره چایخانه راحت و اطراف آن، منتو و شورباهای ملی می فروختند. در پهلوی آنها گرجی و اسیتین‌های فربیه و شکم کلان و سرخین روی شراب و کنیک‌های کفکزی را پیشکش می نمودند. خلاص برای من که در آبادی و مأموری تاشکند تربیه یافته بودم، جای درستی در شهر برای دلگشایی پیدا نبود. دلتنگی از تنهایی نیز برمیخواست. یاد دوستانی تاشکندی، دیدار یاری مهربان مرا به سوی تاشکند می برد. در ساعتهای بی‌دماغی صحبت و دیدار با چند از رفیقان تاشکندی مثل فاتح نیازی و حبیب احراری زنگ دلها را می زدود. چیزی که در استالین آباد مرا مفتون کرد، لندشافت شهر و منظره های اطراف، کوهسار و آبشارهای فراوان آن بود. در هیچ شهر چنین منظره های زیبا را ندیده بودم. زیبایی های طبیعت چون دیبا و پرنیان های منقش نقص و نارسایی های شهر را می پوشید. دلتنگی ها که همانا از بیکاری بود زود گذشت. در اول نوامبر قسمی از اسپیرانت ها را جمع نموده اعلان کردند که در مکتب میانه رقم 15 واقع در کوچه عینی، آن وقت این کوچه نام دیگر داشت که حالا در خاطر ندارم، 2 صنف کلاس خانش را برای ما اسپیرانتان جدا کردند و پس از چند روز باید به آنجا کوچیم. عمارت 2 آشیانه زیبای مکتب را همین سال به استفاده داده بودند. از بس که مکتب در کنار شهر بود، شاگردان کم بودند. در 2 صنف خانه رو به رو 8 نفری اسپیرانت جای گرفتند. در خوابگاه بجز خفت و خواب شرایط دیگری زندگی مهیا نبود. نه میزی بود برای غذاخوری و مشغولیت‌های درس و مطالعه کتاب، نه اسبابی برای چای جوشاندن و خوراک پختن. اما زود سر حساب خود را یافتیم. من در پیشگاه خانه جای گرفتم و در پهلوی خود خرکی گذاشته کتابهایم را به استفاده عموم گذاشتم. پلیته الکتریکی خریده در یک گوشه آشخانه‌چه خرد تشکیل نمودیم. هر روز به نوبت کسی مأمور بود که از روی دید و پسند خود از بازار خرید کرده بیگاهی طعام تیار کند. بعد از طعام به صنف‌های خالی گذشته درس‌های فلسفه و زبان خارجی مشق می کردیم. شب‌های استراحت به تئاتر می رفتیم. بیشتر به تماشای اپرا و بالت‌های تئاتر اکادمیکی می رفتیم. تئاتر به ما نزدیک بود و در آن سالها اسپکتاکل‌های خوب به صحنه می گذاشتند از آثار آهنگسازان روس و اروپایی. شاید به ترغیب من بود که چندی از رفیقان دوستدار موسیقی اروپایی گشتند. بالخاصه شادروان حکمت نظر فی سمرقندی که در تخصص گیالوگی تحصیل می‌کرد، چنان شیفته موسیقی سیمفونی گشت که بعدتر در خانه خود نوشته‌های آثار بتهوون و چایکوفسکی را جمع کرده گوش می‌کرد. در سفرهای علمیش به لنینگراد ساعت‌های استراحت را در تئاتر مارینکا و فیلارمونیا می‌گذرانید. همان سال به اسپیرانتور اکادمی طالبان زیادی را قبول کرده بودند. غیر از خوجند، از سمرقند و بخارا جوانان بسیار در اسپیرانتور جمع آمده بودند. در این مورد صحبت پولادوف به یادم رسید که تابستان سال 1947 در کمیته مرکزی حزب تاجیکستان صورت گرفته بود. پولادوف گفته بود که با تبلیغ غفوروف به تاجیکستان جلب نمودن کادرهای جوان تاجیک خیلی وسعت یافته است. آوازه همین کادرپروری رهبریت تاجیکستان بیرون از جمهوری میان تاجیکان ازبکستان پهن شده و یک حرکت عمومی به سوی استالین آباد آغاز یافته بود. این در واقع هم احیای ملی و معنوی جوانان بود. این جنبش معنوی را تا رفت بیشتر و عمیق‌تر احساس می نمودم و به استالین آباد آمدن خود را امری تاریخ می دانستم. فخر می کردم.
در ضمن این واقعه ها می شنیدم که رهبریت جمهوری و شخصاً بابا جان غفورف به تأسیس و افتتاح اکادمی فنها، آن وقت همین خیلی می گفتند، تیاری می بیند. بله، پس از خاموشی و دلتنگی و بیدماغی کوتاه، جنبش و بیداری در جامعه به نظر من جلوه انداخت. وضع ما اسپیرانتان در اینستیتوت زبان و ادبیات عجیب بود. میرزایف در واقع سختگیر بود و اسپیرانتان را مجبور میکرد که در اینستیتوت همیشه حاضر باشند. ما در خانه کلانی که با کابینت میرزایف هم دیوار بود جمع می آمدیم. در این خانه کتاب‌های دستنویس و چاپ لیتوگرافی نگهداری میشد. مرد بخاری تاج‌الدینوف شخصی حلیم و خوش‌تواضع کتابدار این خزینه بود. با این مرد خوش صحبت بعدها خیلی نزدیک شدیم. خصوصا بعد از آن که به آموزش دستنویس ها مأمور شدم، در آشنایی با گنجینه دستنویس ها او راهنما و مشاور خوب بود. اینک در همین به اصطلاح خانه تاج‌الدینوف چند نفر اسپیران جمع می شدیم. صحبت می کردیم. گاه نهار می خوردیم و بعد از قضای ساعت کار هر کدام به کار خود و به خانه خود می رفتیم. نه کار علمی بود و نه راهنمایی علمی. بی‌حاصلی گذشت روزها طبع را خیره می کرد. خصوصا شاعر فرهد که نمیدانم به چه هدف اسپیرانتور را آرزو کرده است، در این قفس از پر و بال آزاد الهام جدا افتاده آتشین می شد. شکر که از این به اصطلاح دامگاه قدم بیرون نهاد و به شاعری و ترجمانی خود مشغول شد. من هم برای خود مشغولیت یافتم. با سپارش فاتح نیازی و آماده نمودن رساله دیپلم در شکل مقاله برای شرق سرخ شروع نمودم. از دوستان قدردان تاشکندی حبیب احراری 1 سال پیش از من به استالین‌آباد آمده بود و چون ناشر و ترجمان سنجیده در نشریات دولتی تاجیکستان وظیفه معاون سرمحرر را اجرا می کرد. برابر همین با توصیه اتفاق نویسندگان و مقامات دخلدار نشریات، حبیب احراری به ترجمه رمان 4 جلده لف تولستوی جنگ و صلح شروع کرده بود. روزی در صحبت 2 به 2 از کمی کادرهای ترجمان و شخصان قابل تحریر حسرت نمود. مراد از این مقدمه آن بوده است که من از روی امکان خود به کارهای ترجمه و تحریر اشتراک کنم. بعد از چند روز سرمحرر نشریات عبدالسلام دیهاتی، حبیب احراری و مرا به حضور خود طلبیده از کارهای نشریات و آینده آن صحبت کرد و اظهار رضایت نمود که آماده ام به کارهای نشریات کمک رسانم. پیشنهاد نمود که به صفت محرر خادم نشریات باشم. در همینجا کتاب کشوه قصه پسرم را داد که به تاجیکی ترجمه کنم. این کتاب درباره کارنمایی‌های سروری مبارزان جوان پنهانکار دونتسک به مقابل فاشیستان بود و آن را مادر الگ نوشته بود. بیخبر از مضمون و سبک و اسلوب کتاب به ترجمه راضی شدم. شبها خواب نکرده کتاب را به عذاب و اذیت ترجمه کردم. مؤلف کتاب که هنری نویسندگی نداشت درباره واقعه‌های نهایت شدید و پرهیجان با زبان خشک و سبک دلگیر کننده حکایت می‌کرد. نهایت ترجمه را تمام کرده به دیهاتی سپردم. عذر آوردم که کتاب چندان جالب نبود و ترجمه هم خوب نبرآمد. عذر مرا شنید و خندیده گفت اهمیت کتاب برای تربیه اخلاق کمونیستی همه عیب‌های آن را می‌پوشد. پیش از محرر خودم از نظر می‌گذرانم. اندک خاطر جمع شدم. می‌گفتند که دیهاتی زبان را خوب می‌داند و در تحریر و تصحیح نهایت پاکیزه کار به دقت و سختگیر است. از خانه دیهاتی برآمده نزد حبیب احراری در آمدم و وی از صحبت دیهاتی نقل کردم. حبیب احراری با دقت به من نگاه کرده ایستاد و بعد گفت می‌دانید رسول خان، من چندین سرمحرران را در نشریات دیدم
و هیچ کس تا امروز مثل دیهاتی به این وظیفه موافق و سزاوار نبود. اول اینکه دیهاتی شاعر و نویسنده خوب است. دوم اینکه زبان را خوب می‌داند. گویا حس زبانشناسی از کودکی به خون و استخوان آن کس جای گرفته است. در این لحظه ها خدا رحمتی معلم شکوری و اصول تعلیم مکتبش را به یاد آورده بر روح ایشان رحمت و تحسین ها می فرستم. یک دو کتاب خوانش شکوری به ما چنان حس زبان و سخندانی را تلقین نمود که کتاب های نحو و صرف این قوه و تأثیر را ندارد. احراری حق گپ را گفته بود. دیرتر با چند نفر روشنفکران که از مکتب شکوری تعلیم گرفته بودند آشنا شدم. همه آنها یک طرز سخنرانی، یک طرز آداب و اخلاق و حتی یک سلیقه عمومی خط و قلم در الفبای عربی داشتند. دیهاتی در این قطار مستثنا نبود. از همین سال سر کرده با دیهاتی نزدیکتر آشنا شدم و سالیانی دراز تا وفات نابوقت ایشان در فوریه 1962 بین ما رفاقت و دوستی پایدار بود. این دوستی شاید میراثی باشد. دیهاتی و پدرم هنوز در اولهای سالهای 30 با هم آشنا بودند. دیهاتی در سمرقند متولد شده است. هرچند مرد اینتلیگنتی حاضر زمان بود، اما سمرقندیگری در وجود وی از هر سمرقندی بیشتر و روشن‌تر نمایان بود و این نمایانگری حسن اضافی تینت و سیرتی او بود. پدر دیهاتی مرد تحصیل دیده نبود. مثل بسیار مردان تجربه روزگار دیده صاحب خرد حیات و زندگی زمینی و انسانی بود. باغ کلان آباد در محل باغ بلند داشت. این موضع نهایت خوش آب و هوایی سمرقند در زمان تیمور لنگ مشهور بود. یکی از باغ‌های دوست داشته تیمور به نام باغ بلند مثل باغ زاغان، باغ شمال در همین جا بود. پدر دیهاتی باغبان گلدست بود. خصوصا در پرورش انگور حسینی و عایشی میگویند همتا نداشت. هنری باغبانی به دیهاتی هم میراثی گذشته بود. در اول سالهای 50 چند نفر از ضیاییان شهر مثل ترسونزاده، شهیدی، معصومی در نزدیک دامنه کوتل‌های شرقی کوچه پرتیزنی سرخ در همسایگی همدیگر حولی‌های خصوصی بنا کردند. دیهاتی با دسترنج باغبانی حولی خود را به بهشتی روی زمین تبدیل داد. درختان میوه‌دار، واحش‌های تاک‌های سمرقندی، سبزه‌های خوردنی و گل‌های صدبرگ گوناگون، این همه محصول دستان باغبانی دیهاتی بود که برای راحت چشم و جسم و استراحت خودش و دوستان عرض وجود کرد. و اعجوبه این حولی ونتیلاتوری بود که تناب آن از شرشره وضع کرده جوی به حرکت می آمد. در نسیم این اسباب نشسته با بوی سبزه و گلهای باغ صحبت دیهاتی را گوش کردن و با بیت‌های شایگان ایشان شراب نوش کردن لذت بهشتی این جهانی بود. این همه از طبع نازک شاعری دیهاتی بود. باغش مثل شعرش و شعرش مثل باغش بود. بسیار نبود اما دلکش و دلچسب بود. دیهاتی مثل استاد خود عینی زحمتکش فدایی عرصه فرهنگ و علم و ادب بود. در سالهای قحط الرجالی، تعبیر استاد عینی در یک نامش به من به معنی قحطی آدم، کادرهای تاجیک، به هر جبهه که یاری وی لازم بود با امر دل یا با دعوت مقامات دولتی برای خدمت و اجرای وظیفه‌های مهم می رفت. دیهاتی برای شاگردان خردسال کتاب‌های خوانش جالب می نوشت. وظیفه مسئولیت داری سردبیر مجله با نفوذ تاجیکستان را به عهده گرفته بود. اینجا مکتب تربیه ادیبان جوان را تشکیل کرد که حالا اکثر آنها از استاد به عرض سپاس یادآوری می کنند. دیهاتی خصوصا در ساحه لغتسازی خدمت کرده و در این باب از دانشمندان عنواندار
مقدمتر بود. لغت روسی و تاجیکی نشر سال 1949 زیر تحریر او از کارهای فوندامنتالی علمی لغت شناسی تاجیک بود. این لغت از روی محبت و احترام دهات اللغات نام گرفت و قریب 50 سال در استفاده اهل علم و ادب قرار داشت. بار شاعر غفار میرزا با چند دلیل‌های بی‌بنیاد به تنقید این لغت برخاست. دهاتی سوخته پخته جوابی به معنی نوشته در سرخط آن بیت بیدل را گذاشت: ای منکر کیفیت پروازی مگس، بیزینه تو هم تا به لب بام برا. دهاتی از شعر سر کرده بود و شاعری فاتحه عینی را در سمرقند گرفت. در سمرقند در روزنامه و مجله های تاجیکی شعرهایش چاپ می شد. در اول سال 30 همچون شاعر شناخته به استالین آباد آمد و در همین جا تا آخر عمر اقامت اختیار کرد. دهاتی کم شعر می نوشت اما خوب می نوشت در سبک و اسلوبی به قول قدیم. در اینجا به سخن و شکل شعر او ایراد گرفتن دشوار بود. برای کودکان شعرهای نهایت خوشاهنگ با تعبیرات و شیوه گفتار بچگان انشا کرده است. حکایه های دهاتی نیز در نثر تاجیک مقام خاصه داشت. زبان نثرش نهایت روشن و ریخته، موجز و نشانرس بود. به نظر من چون غزلی در قالب نثر بود. بعضی حکایه های وی در آهنگ هجو و متایبه های زاشچنکه و بعضی آنها در مذاق لیریکی حکایه های چخوف بود. افسوس که ما ایجادیات دهاتی را درست نیاموختیم و پرده از نهان خانه های سبک و اسلوب و مضامین بدیعی آثار وی نبرداشتیم. دهاتی سالهای آخر هم جسماً و هم روحاً شکوفا بود. در اینستیتوت زبان و ادبیات به جوانان لغتشناس سبق می آموخت. شعر و حکایه های دلنشین می نوشت. آرایش محفل های ادبی و مجلس و نشست های دوستانش بود. به نظر چنین می نمود که سن 50 آغاز باروری ایجادی وی است. رمز این شکوفایی و میوه های شیرینی زحمات آینده وی همان ضیافتی بود که به مناسبت سن مبارک 50ش در باغچه بهشت‌آسای خود در آخر ماه می سال 1961 برپا نمود. در این ضیافت دوستان همسال و همکارش میرزا ترسونزاده، جلال اکرامی، اولغزاده، فاتح نیازی، از سروران دولت و حزب جبار رسولوف، عبدالاحد قهاروف حاضر بودند. در ضیافت جوانان، شاگردان و دستپروران دهاتی نیز خیلی زیاد بودند. فضلالدین شهابوف و نیریا امینوف، احمد بابا قلو و برنا اسحاق و شایسته ملا جانو و حنیفه مولانو و نوبت به نوبت سرود و ترانه را به عرش اعلا می رسانیدند. همه در خوشنودی و عیش و سرور نیم عصر سپری شده عمر دهاتی را خوشباش می گفتند و نیمه دومی فرود آمده را چون آلهه شادی پیشواز می گرفتند. اما ماهای نیمه دوم عمر به شمار بوده است. 1 سال از آن بزم جمشیدی نگذشته در باغچه سرمازده و برف زیر کرده دهاتی در ماتم فوت ایشان جمع آمدیم. دهاتی در آخر فوریه سال 1962 از بیماری نه چندان وزنین ناگهان چشم از جهان پوشید و رفت. از خود نامی نیک و آثار نیک بازگذاشت که امروز مورد افتخار و یادآوری ماست.